سلام و عرض ادب و احترام. درود میفرستم خدمت همه شما دوستان و همراهان. اینجا کانال رازه. من فراز هستم و کارگردان خداونده. امیدوارم هر کجای دنیا، هر ساعت از شبانه روز که هستی، لبی خندون و دلی خوش داشته باشی و همه چی طبق پیش بینیات اتفاق بیفته، البته اگر خیر درش هست. تا حالا شده به آرایش ذهن فکر کنی؟ این چیزی اینی که دارم میگم چیزی نیستش که مثلا جایی شنیده باشم یا جایی دیده باشم. لفظیه که من الان مثلا بهش فکر کردم. آرایش ذهن یعنی چی؟ نمیدونم چند تاتون مثلا با کامپیوتر کار میکنین، با لپتاپ کار میکنین، اصلا توی فضای دیجیتال هستین، حالا بنا به اقتضای کارتون یا اصلا رشته تحصیلیتون یا اصلا حالا هر چی دیگه. دیدی کامپیوتر فولدر داره، پارتیشن بندی داره. یه خیلی از چیزها رو میای روی صفحه دسکتاپ میذاری، بعد میبینی ویندوزت درست کار نمیکنه، بعد اینا رو مرتب کنی، هر چیزی رو سر جای خودش قرار میدی. این مثلا مربوط به کامپیوتر میشه. چند روز پیش هم گفتیم توی نظام‌های جامعه مدیریتی یک استانداردی هست تحت عنوان مثلا استاندارد 5S. 5S نظام آراستگی محیط کاره. نمیدونم شاید توی مثلا تبلیغات مرسدس بنز دیده باشی که مثلا دفاتر کار مثلا مدیراشون دقت کرده باشه خیلی خلوته و مثلا با خودت فکر، من اون موقع که بلد نبودم فکر میکردم که مثلا اینا میخوان چون ویدیو ضبط کنن یا مثلا تبلیغاتیه اینقدر خلوته، ولی بعدا متوجه شدم نه، واقعا همین جوریه. سیستم آراستگی محیط کار، همه چی میگن اگر چیزی دور و برت هست که توی 2-3 هفته گذشته باهاش سر و کار نداشتی ولی جلو چشت، از خودت یکم دورترش کن. توی اطراف خودت چیزهایی رو قرار بده که باهاش زیاد سر و کار داری و با توجه به اولویت‌ها اینا رو دسته‌بندی کن. خودم مثلا هر از گاهی میز کارم و این کارو انجام میدم، کشوهام و این کارو انجام میدم، کمدهایی که مربوط به فایل‌های کاری میشه این کارو انجام میدم. بهم کمک میکنه، حالمو خوب میکنه، بهم یک نظم و انضباط میده. حالا من با چی جمله رو شروع کردم؟ گفتم تا حالا به آرایش ذهنی فکر کردی؟ چرا بهش نیاز داریم؟ من فهمیدم که یه چند وقتیه فهمیدم که پسر خوبی هستم. پسر خوبی هستم یعنی این که روزایی که قراره یک نسخه بهتر از دیروز خودم باشم میبینم در طی این ماه تعدادش زیاد بوده و چیزهایی رو که به واسطه دعا مراقبه دریافتش میکنم ازش نگهداری میکنم، ازش مراقبت میکنم. حالا میگم یعنی چیه. این رو هم گفته بودیم قبلا که حال خوب پسنداز نداره. یعنی چی حال خوب پسنداز نداره؟ مثالش این بود که اگر من بخاری خونم رو روشن کنم، اتاقم رو گرم کنم، 3 سالم این بخاری روشن باشه، کافیه که پنجره رو به مدت 10 دقیقه 5 دقیقه باز باشه، تمام اون گرما میره بیرون. گرما رو نمیشه پس انداز کرد. امروز یه حال خوبی دارم از یه چیزی، حالم خیلی خوبه، بالا هستم، لذت میبرم. مثلا دیدار با یک دوسته، یک تجربه، یک اتفاق خوبه، من نمیتونم اینو نگرش دارم فردام با همون هیجان از خواب بیدار شم، فردای روز جدیده. حالا آرایش ذهن به اضافه نگهداری از حال خوب و آموزش، این که من بخوام هر روز یک نسخه خوب باشم، یک پکیج جدیدی رو واسه من تعریف میکنه که میخوام اونو بهت بگم تو هم بهش فکر کنی. این که من درس میگیرم، آخرین درسی که گرفتم چند روز پیش، یه چیزی رو دلی از خدا خواستم، 24 ساعت بعدش بهم داد. خیلی خوشحال شدم تا این حد که اومدم پیش شما بازگوش کردم. این که گفتم که من وظیفه دارم بیام اینو بگم که من با صدای بلند طوری که گوش هام صدای خودم رو بشنوه چیزی از خدا خواستم و خدا هم اجابت کرده و تو هم برو این کارو بکن. یه ولی هستش، با اومدن ساعتها و روز بعد از اون اتفاق، میزان لذت من از
اون گشایش کم و کمتر شد تا حدی که الان که دارم با تو صحبت میکنم به شدت واسم یه چیز عادیه، انگار یکی از اتفاقهای عادی که دلم میخواسته رقم خورده. در این حد که انگار مثلا رفتم سر کوچه یه قهوه خوردم اومدم. ولی واقعا این نیست. خواسته من بود چند روز پیش. تمام هدف من اون روز این بود، از خدا خواستم خدایا اگر این کارا واسه من انجام بدی، به واسطه اون اتفاق میفته، به واسطه اون اتفاق من میتونم به فلان بندت کمک کنم، اون اگه حالش خوب باشه اینجوری میشه، اونجوری باشه. گفتم خیرم درش بود. اون خواسته من هوای نفس نبودش همش که بگم فقط خواسته منه. و نسبت به حتی اون دعایی که میخواستم بکنم، خواسته‌ای که داشتم، فکر کرده بودم، مشورت کرده بودم و بالا و پایینش رو سنجیده بودم. ولی امروز دیدم که واقعا انگار یک اتفاق خیلی عادی خواسته. تمام زندگی من میل و ملال بوده، میل به این که چیزی رو بخوام و وقتی که بهش رسیدم دیگه لذت خاصی نبردم. باز یک پروژه جدید. ماشین نداری، دوست داری که دیگه پیاده نباشی، میگه حالا هر چی باشه فقط راه بره. بعد ماشین رو خدا بهت میده، بعد میگی که این دنده اتومات میخوام، بعد اتومات رو بهت میده، بعد میگی این 4 سیلندر 6 سیلندر میخوام، بعد میگی شاسی بلند میخوام، بعد میگی اون رنگیشو میخوام، بعد میگی صفرشو. ببین این همینجور میره دیگه. همه اینها رو گفتم که بگم امروز من از چیزی که چند روز پیش خواستم بوده، بابتش دعا کرده بودم و الان برام عادی شده، باید این حس خوب رو ازش نگهداری کنم. این که بدونم هر ناراحتی موندگار نیست و هر خوشی قرار نیست همیشه مدت زیادی باشه. باید بدونم که یک تعادلی باید توی زندگی من باشه. چجوری میتونم این کارو بکنم؟ لیست شکرگزاری بابت اون اتفاقی که واسه من رقم خورد. یک برگ آچار با روان نویسی که از نوشتن باهاش لذت می‌بردم شکرگزاری کردم. بودم خدای من ازت ممنونم، این اتفاق که من ازت خواستم رقم خورد، حال منو خوب کرد، افکار منو مثبت کرد، تونست کاری بکنه که من به زندگی مثبت اندیش باشم، امید در من زنده شد. حالا امروز که یه کمی شرایط نرماله، دوباره بهش رجوع میکنم و به اندازه همون لحظه‌ای که به وقوع پیوست میتونم دوباره از اون حال خوب استفاده کنم. ولی بازم این موندگار نیست. امروز درکم اینه که باید در مقام شکرگزاری و سپاس باشیم در برابر اون چه که هست و ما نسبت بهش کم لطفم نمیتونم اسمشو بذارم، دیگه عادی شده واقعا. مثلا این که ما دیگه شکممون هر روز سیر میشه، گشنه نمیمونیم، انگار دیگه اصلا همین جوریه. ولی اینجوری نبوده. اجداد ما، نیاکان ما خیلی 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 سال پیش باید میجنگیدن، باید شکار میرفتن، اون رو به دست می آوردن. ولی انگار دیگه این چیز عادیه. بابت سرپناهی که داریم باید خدا رو شکر کنیم. بابت سلامتی شاید با خودت بگی چقدر این حرفا دیگه کلیشه‌ای و ساده است، ولی همین ها هستش که به من درس بزرگ در زندگی باقی موندن رو میده. چیزی بود که نسبت بهش درک امروزم بود دوست داشتم با تو به اشتراک بذارم قبل از خوندن پیام امروز. دوست دارم نظر تو رو هم راجع به این موضوع بدونم. دوست داشتی هم میتونی کامنت بذاری، هم توی تلگرام میتونی واسم وایس بذاری و اگر هم اجازه بدی میتونم وایسی که داشتی و تجربه‌ای که داشتی رو با دیگر دوستانمون توی این چنل به اشتراک بذاریم در صورتی که تو اجازه بدی. چند ثانیه سکوت میکنم تا فرصت داشته باشی که نیت کنی. اگر نیت کردی و آماده ای، با هم میشنویم پیام امروزا. در نهان خانه عشرت صنمی خوش دارم، که سر زلف و رخش نعل در آتش دارم. عاشق و رندم و میخواره به آواز بلند، وین همه منصب از آن حور پریوش دارم.
گر تو زنده است مرا بی سر و سامان داری، من به آه سحرت زلف مشوش دارم. گر چنین چهره گشاید خط زنگاری دوست، من رخ زرد به خونابه منقش دارم. گر به کاشانه رندان قدمی خواهی زد، نقل شعر شکرین و می بی غش دارم. ناوک غمزه بیار و رسن زلف که من، جنگ ها با دل مجروح بلاکش دارم. حافظا چون غم و شادی جهان در گذر است، بهتر آن است که من خاطر خود خوش دارم. بریم با هم سراغ تعبیر این غزل از لسان و غیب حافظ شیرازی. پیام در ابتدا اینو میگه عشقی سوزان همچو آتش در دل داری و البته که محبوبت معشوقت فردی نیکوست. بارها گفتیم صحبت از عشق که میشه هدف رو در نظر بگیر. اگر انجام کاری در سر داری، میتونه مهاجرت باشه، میتونه سفر باشه، میتونه انجام یک فعالیت باشه، میگه این نیت مثبته. اگر سر دوراهی هستی، اگر دو دل هستی برای انجام کاری، این دو به شکی رو بذار کنار، تصمیم نهایی رو بگیر و بدون که کاری که میخوای انجام بدی مثبته. اگه استخاره میخواستی بکنی مثبت اومده، انجامش بده. به زودی بخت باهات یار میشه و روزگار شادی و خوشی فرا میرسه. اگر به خود من، یعنی من اگر در مقام شنیدن بودم و اینو کسی به من میگفت، باور کن اشک تو چشام حلقه میزد. امروز به شدت مناسبت داره با شرایط خود من، به شدت همخونی داره، به شدت همزاویه است با اتفاقات امروز زندگی خودم. امیدوارم برای تو هم همینجوری باشه. پیام ازت میخواد که قدر تک تک لحظاتو بدونی، تصمیماتی که میگیری. خیلی از مواقع خیلی از دوستان با من صحبت میکنن و میگی که تو فلان شرایط هستم، فلان موضوع پیش اومده، باید این کارو بکنم، این کارو بکنم، اینجوری بشه، اونجوری باشه. خیلی از مواقع بهش میگم که حرفاشو میزنه، میگم میخوای باهات صادق باشم؟ میگه آره. میگم بعضی موقع هیچ کاری نکردن بهترین کاریه که میتونی بکنی. فکر نکن بعضی موقع ما انسان‌ها دست روی دست میذاریم، کاری نمی‌کنیم، بازم داریم کاری می‌کنیم، بریم 2 تا 4 تا می‌کنیم، داریم مشورت می‌کنیم. بعضی موقع حتی من معتقدم نمیتونی بری به یکی بگی که آقا چرا دست رو دست گذاشتی، این داره میره. اصلا نمیتونیم نسبت به شرایطی که دیگران دارن ما بتونیم تصمیم بگیریم. ما نمیدونیم اون در سر چی داره ازش میگذره، چه اتفاقاتی براش رقم خورده، چه تجربه‌ای داره. و حالا داره پیام، اینو گفتم داخل پرانتز بود، پیامو میخوام ادامه بدم. میگه قدر تک تک لحظاتو بدون. اگر از اون برزخ عبور کردی که دیگه باید کاری رو انجام بدی، میگه حالا دیگه بدون مهرهاتو مثل شطرنج بچین، بازی و ادامه بده. تفکر دیگه بس، دیگه وقت عمل کردنه و دیگه نگرانی و اضطراب نسبت به این کاری که میخوای انجام بدی دیگه بی‌مورده. بذارش کنار. خواهشم به خانواده و دوستانت اعتماد کن. تو شرایطی الان داری، اون کارهایی که بخوای انجام بدی به اندازش امکانات در اختیارت هست، پس میتونی اون چیزی رو که دوست داری انجام بدی و الان وقتشه. توی ادامه پیام میگه که اگر دوستی دست کمک به سمتت دراز کرد، بعضی موقع کمک اصلا کمک مادی نیست، شنیدن ساده ترین کاری که میشه برای یک نفر کرد، وقت گذاشت و به حرفاش گوش داد. این کار رو انجام بده. با انجام این کار غم و رنج و سختی روزگار برای تو به سرعت برق و باد میگذره و از موضوع اون میتونی برای زندگی خودت تجربه کسب کنی. چقدر خوبه که بتونی برای نزدیکانت وقت بذاری.
اگر بخوام پیام امروزو یک جمع‌بندی کنم، اینو دارم بهت بگم که پیام میگه که همدمی داری، محبوبی داری که وفادار بهت، امکانات زندگی در حدی که برات لازم باشه امروز مهیاست. پس چقدر خوبه که تو هم بلد باشی با کوچکترین مشکلی خودتو نبازی. غم و شادی‌های زندگی در جریانه، چه حال بدی چه حال خوبی میره. بهتره که به جای این که بخوای فکر کین و رنجش گذشته باشی، به فکر ترس از آینده باشی، امروز بازی رو انجام بدی. و البته که چقدر خوبه تو هر کاری مشورت کنی و اصل مشورت رو برای کسب آگاهی بیشتر هممون انجامش بدیم. این بود پیام امروز. سپاسگزار حضورتم که تا اینجا با من همراه بودی. امیدوارم الان که میخوام ازت خداحافظی کنم، فارغ از نیتی که داشتی، این پیام، این صحبت یه جایی یه گوشه ذهنت قلاب بشه برای یه روزی، یه جایی که بتونی یک تصمیم درست رو بگیری و بیاد اون روزی که یک پیامی دریافت کنم که به هم بگی فراز یه جایی یه صحبتی کردی و این باعث شد که مثلا من فلان جای تصمیم درستری انجام بدم و من چقدر اون لحظه خوشبختم که واسطه پیامی بودم که تو تونستی با گوش دادن، با توجه کردن بهش یه کار مثبت انجام بدی. این یکی از بزرگترین دلخوشی های زندگی منه از وقتی که راز استارت خورده. بابت این که کنار من هستی توی راز ازت ممنونم. پوینده باشی و پایدار.